این مرحله در 14 دقیقه آینده قرار مشکل بزرگی که خیلی آمون دچارشیم رو از زندگی ریشه کن کنم. میخوام از تنبلی بگم، فرقش رو با تعلل توضیح بدم و قانعت کنم که اخه تنبلی نکن. پس سر نخوابی رو با من همراه باش، چون داریم میرسیم به گنج قارون. سلام زیرسی حاجی، دست خوش. ای والله دایی، رسیدی به کلید 8. بریم سر اصل مطلب. تنبلی ویژگی که هیچ وقت آزاردهنده نیست مگر اینکه بدونی چه در انتظارت بود و تو تنبلی کردی در رسیدن بهش. وای ترسناکه. هیچ وقت آزاردهنده نیست. خیلی هم خوبه، اتفاقا حال میده تنبل بودن، ولی زمانی حال میده که تو نمیدونی چه در انتظارته. پس یعنی چی؟ از همین الان بگم. گاهی تعلل با تنبلی اشتباه گرفته میشه، ولی بذار حرف آخر رو اول بهت بزنم. تنبلی از بی هدفی میاد، از سردرگمی میاد، از اینکه نمیدونی کجا هستی و اصلا چه چیزی ارزش اینو داره که روش کار کنی و براش زحمت بکشی میاد. از نداشتن چشمانداز میاد که البته توصیه میکنم شاه کلید دوم رو اگه ندیدی یک بار برای همیشه ببین و آینده خودتو تو مشتت بگیر، نده به دیگرون. و تفاوتش با تعلل اینه که تعلل زمانیه که تو چشمانداز داری اما قدم پیشرو رو اونقدر بزرگ میبینی و در نظر گرفتی که اصلا انگیزه ای نمونده برات. توجه کن، گفتم قدم پیش رو، وگرنه چشمانداز اگه بزرگ نباشه که صفا نداره. تعللم یه سری تکنیک‌های ساده داره که عمری باشه بعداً بهش میپردازیم. فقط فعلا به تنبلی میپردازیم. برگردیم به موضوع این کلید، یعنی تنبلی. ادعا کردیم که از سردرگمی میاد دیگه، درسته؟ بیا ثابت کنم. مسئله اینه که تنها دارایی ما زمانمونه. زنده دیگه، پس زمان داری. دارایی که مطلقاً مال توه، نه کسی روش تأثیر گذاشته، نه بدون اطلاع تو میتونه بدزده، نه روش مالیات میاد. خلاصه هر جور که فکرشو بکنی، هر دارایی دیگه‌ای بر بستر زمانه که معنا پیدا میکنه. مثلا فکر کن بهت بگن 1 میلیارد بهت میدیم، اما امروز روز آخرته. میگه خب چه فایده دیگه، وقتی که زنده نیستم هیچ فایده ای نداره. این یه چیزی رو معلوم میکنه، این که در اعماق وجودت قبول داری که زمانت از 1 میلیارد بیشتر میارزه. حالا اینکه چرا هدرش میدی تو بحث امروز نمیگنجه. بذاری وقت دیگه، عجله نکن. اصلش اینه که 5 سال بعد اگه عمری باشه من هستم دیگه، اما کجا؟ با کیم؟ در چه موقعیتیم؟ با چقدر سرمایه؟ آیا خوشحالم؟ آیا راضیم؟ آیا هیکلم خوبه؟ قطعاً هیچ کس بعدش نمیاد در آینده وضعش بهتر باشه، اما واقعاً برنامه‌ای هم داری؟ چقدر بهش متعهدی؟ اگر من برای خودم حرکت نکنم، کی برای من این کارو میکنه؟ تا حالا مثلا نشستی با خودت فکر کنی با همین فرمونی که الان گرفتی چه آینده‌ای در انتظارته؟ بالاخره حرف 2 تا 4 تاست دیگه. من مثلا 5 سال دیگه یا اینکه زنده نیستم، یا اگر زنده ام باید بدونم دیگه در چه وضعیتی هستم. درسته؟ خب اینکه اون وضعیت چیه و من که طاقت اینو ندارم که کسی دیگه جوری که دلش میخواد مسیر زندگی منو تعیین کنه. و اگرم مثلا خودم با دست خودم آینده نابسامانی بسازم واسه خودم، که از خودم خب متنفر میشم دیگه. پس عزت نفسم چی؟ اون اعتبار و احترامم چی؟
بنابراین قطعاً باید برای خودم هم که شده روز به روز بهتر بشم تا حداقل آروم بشم دیگه. اوکی. طوری که ابراهام مازلو، روانشناس به نام آمریکایی و ابداع کننده هرم مازلو، میگه اگر کمتر از چیزی که ازت برمیاد انجام بدی، گوش کن که اینجا دیگه قضیه ناموسی شد. ابراهام مازلو، روانشناس که کل عمرش رو آدم مطالعه کرده، میگه اگر کمتر از چیزی که ازت برمیاد انجام بدی، قطعاً روزهای زیادی از عمرتو در نارضایتی سپری میکنی. یعنی میگذره ها، شاید حتی فقیر بگذره، ولی اگر در اعماق وجودت تو ظرفیت اینو داشتی که 1% یا 1 قدم برای خودت برداری تا شرایطو بهتر کنی، ولی ور نداشتی، از خودت بیزار میشی. خوب میدونم که انقدر برای خودت ارزش قائل هستی که شاه کلید دوم رو ببینی و خب اگه ندیدی من یه راهنمایی همینجا بهت میکنم. اولیش، قدم اول این بود که ببینی در زمان مشخص در چه وضعیتی هستی از هر نظر. و قدم دوم، عمیق شو، متخصص شو. مثلا به یه جایی برسی که بگی من خاک فلان کار رو دیگه خوردم، و اگه دستاوردی هم از اون رشته داشته باشی که دیگه عالی میشه. این حتی راجع به ورزش هم ست میکنه. مثلا واقعا بری به سمت ساخت یه بدن ورزیده، یا به فرض زبان انگلیسی رو تا یه حد مشخصی یاد بگیری، یا اصلا یه پیج اینستاگرام بزنی و واقعا جنگی روش کار کنی، یا هم این که مثلا مثل ما بختگوار بیفتی به جون یوتیوب. اینم میشه. هر کاری، فقط این که توش عمیق بشی و کنکاش کنی تا تهش بری. زیرسی حداقل کاری که میتونی در حق خودت بکنی همینه. در یه کاری عمیق شو که مثلا آقا برگشتی به عقب یا یادت افتاد یا خواستی مثلا واسه یه نفر تعریف کنی، بگی آقا من فلان دوره از زندگیم این کارو کردم، اوکی، شخله رفتم دنبال این کار. مشهدی باشه موجی چنل زیرسی شیر پسر. و قطعاً در هر کاری عمیق شدن سختی خودشو داره. من مثلا خودم یادم یه بار رفتم باشگاه بوکس، گفتم دیگه من برم بوکس دیگه چه قوقایی کنم دیگه. منم که خب ورزشکار، چون بدنسازی هم کار میکردم، گفتم برم اونجا دیگه کسی تو سطح من اصلا نیست. حاجی باورت نمیشه که با چه ضرب و زوری تازه تونستم تا گرم کردن اونا رو همراهی کنم. واقعی ها این داستان که میگم. یعنی تا مثلا گرم کردیم و چیز شد و بقیه دیگه شروع کردن به تمرین کردن، این بنده حقیر دیگه بالا آوردن دیگه کلا از شدت اون ورزش. اصلا فکر نمی‌کردم مثلا اینقدر استقامت بدنی بخواد، اونم تازه فقط گرم کردنشون. و اونجا بود که مثلا متوجه شدم دیدگاه از خارج از گود چقدر اشتباهه. یا مثلا فوتبال میبینی دروازه‌بان گل میخوره، میگی من بودم میگرفتم. پس چرا نیستی؟ چرا تو خونه اون تو دروازه است؟ مثلا اگه فکر کردی اینقدر آسونه، خب بلند شو دیگه یه خودی نشون بده. میدونی؟ فکر کنم فهمیدی چی میخوام بگم. مسئله اینه که همه مسیرها توش عمیق شدن سخته، درسته، اما عمیق نشدن و هیچ دستاوردی نداشتن هم سخته. نابلد بودن و پخمه بودن هم سخته. یه معامله دو طرفه است. اگه داشتن بدن ورزیده سخته، اضافه وزن و بیریخ بودن هم سخته. اگه مثلا سخته که پولدار بشی، فقیر بودن هم سخته، فقیر موندن هم سخته. اگه یادگیری حوصله میخواد، زیر دست بودن و تو سری خوردن هم آزاردهنده است.
و اگر یک عنصر قرار باشه بازی رو به نفع تو یا به ضرر تو عوض کنه، اون چیزی نیست به جز انتخاب تو. و اگه شهامت اینو داشته باشی که درست انتخاب کنی و اگه شهامت داشتی، بهم قول بده که تا تهش بری و عمیق بشی تو اون کار، تا ته اون کار رو برو. قطعا اینو هیچ جا نشنیدی. اینو بهت میگم، این مسیر هیچ میانبری نداره. این مسیر هیچ میانبری نداره، اما خلوته. میانبر نداره. الکی دست و پا نزن. یک باید بشه 2 تا 2 بشه 3. 2 باید بشه 3 تا بتونه بشه 4. 4 باید بشه 5 تا بتونه بشه 6 و الی آخر. اصلا مهم نیست که هدف تو 10 100 یا 1000 یا میلیونه. باید نقطه به نقطه مسیر طی بشه. اما راز بزرگ اینه که با هر سرعتی که بخوای میتونی بری و از این نظر هیچ کسی نیست جلو تو بگیره. ببین، پروسه سختیه، قبول دارم، اما سرعتش بستگی به تو داره که حالا ما همه مثلا ابزارهای سرعت رو هم در آینده بهتون میگیم. ولی قضیه اینه که سخته و راه میانبری هم نداره، ولی خلوته میتونی تخت گاز بری. وای اصلا این کلید، کل این کلید یه طرف، این بخش آخری یه طرف، فوق‌العاده است. اصلا دقت کردی که هنوز در مرحله 8 از 30 قسمت گنج قارونیم؟ یعنی ببین چه معجزه‌ای میتونه در انتظارت باشه اگه با همین شهامت و اشتیاق فقط کلیدا رو تماشا کنی و با زیرسی همراه باشی. بهت قول میدم در سالیانی که پیش رو داری که امیدوارم کم نباشه، اتفاقات فوق‌العاده مثبتی برات میفته. دیگه خوش به حالت دیگه. واقعا چقدر خوششانسی که زیرسی باهاتیم. تمرین این کلیدم اینه که شاه کلید 2 رو اگه ندیدی ببین و با کمک اون آموزش فوق‌العاده نقشه گنج قارون رو طراحی کن. ما زیرسی ها هممون میدونیم که تو این دور زمونه چقدر سخته که اینستا و اکسپلور و چه میدونم تیک تاک و اینا رو همه رو ول کنی و هزینه فرصت رو در این ببینی که بیای و با دیدن گنج قارون یک قدم به سمت خودت برداری. ولی خب این هم هممون میدونیم که ارزشش رو داره. پس ما رو به همه زیرسی‌هایی که میشناسی معرفی کن. قدر تو بدون. چاو چاو.